بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان إلى یوم الدین. دوستان عزیز، سروران گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستان عزیز، هدف ما از این برنامه است که ما در رابطه به جهانی که خداوند متعال به خاطر ما انسان ها او را آفریده است و او را با آن خردی و بزرگیش به ما مسخر ساخته است، ما باید در این جهان باندیشیم تا عقیده خود درست بکنیم، ایمان خود راسخ بسازیم و به خداوند متعال نزدیک و نزدیکتر شویم. این هدف ما از ذکر از این برنامه هست. اگر باید داشته باشین دوستان، ما در هفته گذشته به یکی از بسیار مسائل مهمی پرداختیم که او در رابطه به سلسله انسان ها با خداوند یا رابطه انسان ها با خداوند چگونه بود و چگونه هست. خداوند خالق است، انسان ها مخلوق است. خداوند به خاطر از اینکه رابطهش با بنده هایش قائم باشد، یک سلسله انسان ها را منتخب کردن و اونها را پیامبران قرار دادن که همین پیامبران پیام خداوند به انسان ها و امت هایشان تقدیم بکنن. یک چیز باید ما متوجه باشیم، خداوند متعال انسان آفرید، انسان یا مسیر درست انتخاب میکند یا مسیر غلطه. انسان یا مؤمن می باشد یا کافر می باشد. وقتی که مؤمن شد به این معنی است که انسان دیگر راه درست انتخاب کرده است و مطابق امر الهی در زندگیش حرکت می کند. این انسان مؤمن هست. انسان کافر کسی است که از مسیر درست منحرف شده است، ولی بازم خداوند متعال می خواهد که همین انسانی که از جاده حق منحرف شده است، از شریعت الهی دور شده است، باید دوباره به حق برگردد. این چیز نظام خداوند است. حتی اگر ما میبینیم دوستا در کتاب های عقیده یک مسئله است که او را مسئله قدر میگوین. قدر یعنی قدر به این معنی است که خداوند تمام چیزها را نوشته کرده، همش مقدرات است. همه چیزهایی که امروز در جهان رخ میدهد تا روز قیامت همش مقدرات الهی است که این در کتاب خداوند چی شده است؟ نگاشته شده است و نوشته شده است. بعض علمای عقیده میگویند که اراده خداوند دو قسم است. یکی اراده شرعی دینی هست و یکی اراده کونی و قدری هست. کونی و قدری ای رو میگویند که خداوند متعال نوشته کرده تمام چیزها را که این کار در این روز در فلانی جای رخ میدهد. خداوند متعال نوشته کرده است که موسی یک بچه خرد است، بزرگ می شود، در خانه فرعون بزرگ می شود، ولی پیغمبر است، پیغمبر اولوالعزم است. و همچنان خداوند متعال نوشته کرده که یک شخص است که نامش فرعون است، دعوای خدایی را می کند، کافر است و کافر از دنیا می میرد. این اراده کونی و قدری می گویند. اراده خداوند کونی و قدری. و اراده دومیش که از او را اراده دینی و شرعی می گویند. خداوند با وصف از که عالم الغیب و شهاده است، تمام چیزها را می داند، ولی سنتش به این رفته است که باید به هیچ کس حجت نماند به این که خداوند دینش را فرستاده است و پیامبران را فرستاده است تا دین خداوند برای امتهایشان تبلیغ کنند. مثلا خداوند متعال می دانست که فرعون کافر است و کافر از دنیا می رود. با وصف ازی برای موسی علیه السلام، برای هارون علیه السلام چی می گویند؟ می گوید که اذهبا الی فرعون فقولا له قولا لینا لعله یتذکر و یخشی.
بروین نزد فرعون، بسیار صحبت های نرم بکنید برشان. فقول له قولا لینا، یعنی بسیار صحبت های نرم بکنید برشان. لعله یتذکر و یخشا، شاید در دلش عبرت بگیرد، متأثر شود از صحبت هایتان. این به چی معنی است؟ به این معنی است که آل خداوند متعال می خواهد که بالای این فرعون حجت قائم بکند. چه وقت؟ وقتی که روز قیامت می شود، شاید فرعون می گفت که ای خداوندا، اگر تو پیغمبر نمی فرستادی ما بالاش ایمان می آوردیم. خداوند متعال می گفت ببینین موسی علیه السلام بر تو فرستادم، هارون علیه السلام فرستادم، ولی با وصف ازی ایمان نیاوردیم، منحرف شدی و گمراه شدی و حتی دعوای خدایی را کردیم. پس هدف ما چیست؟ هدف ما است دوستا که خداوند میخواد رابطهش با بنده هایش رابطه رحمت باشد، رابطه هدایت باشد، تا انسان ها مؤمن شوند، انسان ها ایمان بیارند، داخل بهشت شوند. این خداوند متعال میخواهد. اما اگر یک انسان انقدر عنید هست، در کفر اصرار دارد، بعد از او خداوند متعال ارادهش است که وقتی که انسان هرگز به جادای حق بر نمیگردد، جایگاهش معلوم است که به کجا میرسد و میرود. خداوند متعال به خاطر حقانیت دینش یک موضوع را بیان میکنم که او را معجزات میگویند. ما در رابطه با پیامبران صحبت کردیم که این پیغمبران پیام خداوند برای امتهایشان، برای انسانها میرسانند. ولی بعضی اوقات اگر شما باید داشته باشین، در درس‌های گذشته به یک مسئله اشاره کردیم که خداوند متعال بر انسان عقل داده است و عقل وسیله فهم و ادراک انسان هاست که انسان بداند که خیر است یا شر است، این خوب است یا بد است. پس هر چیز علت و معلول دارد. هر چیز علت و معلول دارد. مثلا وقتی که ما میگم که باران بارید، باران این معلول شد. علت باران چیست یا سبب باران چیست؟ وجود ابرهاست در آسمان. اول ابرها به میان می آید، بعد از او باران می آید. اینطور نیست که اول باران می شود بعد از او ابر می بارد. نه خیر. هر چیز چی دارد؟ سبب و مسببی دارد. مثلا یا آتش است، در آتش اگر دستتان داخل کردین می سوزد. پس سبب سوختن دست انسان یا چوب هر چی است آتش است. نتیجه چی می شود؟ نتیجه سوختن است. دست انسان می سوزد یا دیگر چیزا. پس خداوند متعال به خاطر از اینکه حقانیت دین خود برای انسان ها ثابت کرده باشد و حقانیت رسالت پیغمبران ثابت شده باشد، برای اونها معجزه می دهد. معجزه چیست دوستا؟ یعنی وجود معجزه دلالت به حقانیت نبوت و عظمت خداوند می کند. معجزه دلالت به چی می کند؟ به حقانیت نبوت و عظمت خداوند متعال می کند. اما باید دانست که گاه نظام علیت به هم می ریزد و خلاف آن روی می دهد. بعضی اوقات ما قبلا اشاره کردیم که هر چیز سبب و مسببی دارد، علت و معلولی هست. بعضی اوقات این نظام ها در هم بر هم می خورد که او چی است؟ او میگه هرگاه پیامبران از جانب خداوند برای تبلیغ شریعت و بیان دین خداوند ظهور میکنن، میگه مردم حق داره که از اونها دلیل بر رسالت و کتاب‌های آسمانی چی بکنن؟ طلب بکنن. مثلا یک انسان آمد که من پیغمبر هستم، درست یک ادعا هست، ولی میگه انسان حق دارد که از می پیغمبر بپرسد که تو دلیل نبوتت چی هست؟ ای که دلیل نبوت چی است؟ اینی میره چی میگن؟ اینی میره معجزات پیغمبران میگوین. معجزه چی هست؟ معجزه ایست که آن چیزهای در جهان رخ میدهد یا در یک برهه زمان رخ میدهد که خلاف عادت است، خلاف عقل و منطق است. یعنی عقل انسان نمیپذیرد، ولی آن چیزی رخ میدهد که خلاف سنت های الهی است.
مثلا مثالش بگویم، عصای موسی یا همسای موسی. موسی اسلام یک چی داشت؟ یک عصا داشت، یک چوب بود پیشش. این چوب بسیار عادی بود. خداوند متعال برش میگوید که ای موسی در دست تو چی است؟ قال هی عصای اتوکا علیها و اهش بها علی غنمی. ای بار خدا، این عصایم است، ما گاهی تکیه میزنم بالاش و اهش بها علی غنمی و همو رمه های خود را میچرانم توسط از این عصا، برگها را برشان میریزانم و اونها را منظم میسازم. خداوند متعال میگفت که فالقی ما فی یدک یا موسی، پرتاب کوی در زمین، یعنی عصایت بنداز. او چوب بود. فاذا هی حیه تسعى، میگه یک بار می چوب مار شد در زمین حرکت کرد. آلی عقل چی تقاضا را میکنه؟ عقل نمیپذیرد که چوب چطور مار میشود. چوب چگونه مار میشود؟ ولی این کار وقتی که از انسانی که ادعای نبوت را کرد، باید این کارها از صورت بگیرد تا قناعت مردم حاصل شود که واقعا این پیغمبر از جانب خداوند است و خداوند ذات قادر هست، هر کار را کرده میتواند، ولو که خلاف عادات باشد، خلاف سنت های الهی باشد، میتواند. و یا مثلا دوستا ببینین که وقتی که مردم تقاضای چی را میکند، دلیل میکند از پیغمبر، به این معنی است که پیغمبر باید یک کار را برای قومش تقدیم بکند که او را معجزه میگویند. خلاف سنت های کونی سی کار، خلاف سنت های کونی است. یعنی مردم پای معجزه می آیند که دلیل بر صداقت و حقانیت و رسالت برنامه های اونها می شوند. و ما در برخی تعاریف اعجاز می خوانیم که خرق قوانین و سنت های طبیعت را می گویند که جز از قدرت خالق هستی بر نمی آید. زیرا اوست که قوانین جهان را چی کرده است، یعنی پایه‌گذاری کرده است، و هم اوست که معجزات را به پیغمبرانشان اعطا نموده است که دلیل بر صداقت و پیامشان میکنند. یعنی خداوند این جهان آفریده است به می سیستم و خداوند هم این معجزات برای پیغمبرانشان میدهد که خلاف عرف و عادات چی است؟ عرف و عادات پیغمبران هست. و معجزه از لحاظ عقلی ممکن هست، معجزه از لحاظ عقلی ممکن است، اما از جهت عادت یک چیز نامأنوس است، یک چیزی نامأنوس است. و فرق میان این که عقل کار را محال بداند با پدیده ای که از فهم آن عاجز باشد و آگاهی نداشتن به یک چیزی دلیل وجودش نداشتن آن نیست. یعنی ببینید وقتی که ما میگیم که از نگاه عقل ممکن هست و از نگاه عادت نامأنوس است، این به این معنا نیست که عقل ما هر چیز باید رد بکند. چیزهایی که بعضی اوقات شاید خلاف عقل و منطق ما باشد، ولی به اساس دین و شریعت الهی ما رو چی میکنیم؟ او را ما میپذیریم. اما باید توجه داشت زمانی که اصل دین که در ایمان با وجود خداوند هست و وحدانیت و کمال او در علم و قدرت و ایمان به توانایی او در هر چی که بخواهد خلاصه می شود. مورد انکار و شک واقع شده نمی تواند. و دیگر جایی برای پرداختن به مسئله معجزه و سخن راندن از جزئیات اونها چی است؟ از جزئیات اونها نیست. به این معنی است دوستان، وقتی که ما معجزه را صحبت کردیم، به این معنی است که این عقل ما را میپذیرد، یعنی از نگاه عقل ممکن است و از نگاه عادت نامأنوس است. و معجزاتی که در دایره قوانین و سنت های طبیعی نمیگویند، زیرا روش صحیح دعوت بر این است که عموم مردم با اصول دین مورد خطاب واقع قرار شوند. چرا خداوند معجزه میده بر پیغمبرایش؟ به خاطر از اینکه همه انسان ها در خطاب الهی قرار بگیرند. همه انسان ها در خطاب الهی قرار بگیرند. که مثلا خداوند بر پیغمبرش میگه توی دین بر
انسان ها برسان. وقتی که پیغمبر اول دعوای نبوت کرد، این دین بر مردم عرض کرد، انسان هایی که خدا قلبایشون به طرف ایمان تمایل داد، اونها ایمان میآورن بدون درنگ. میبینه که انسان است که اهلیت نبوت و رسالت داره، مثل پیغمبر صلی الله علیه وسلم. وقتی که پیغمبر شد در قومش به دو صفت مشهور بود، صفت صدق و امانت داری، راستگو هست و امانت دار هست. بس وقتی که این ادعا را کرد که من پیغمبر هستم، عاجل و انسانهای عاقل و با منطق ایمان آوردن، گفت که یا محمد ما جربنا علیک الکذب ابدا، ما در تو دروغ ندیدیم، تو از اهل چی هستی؟ از اهل دروغ نیستی، تو حتما راست میگویی، تو راستگو هستی. ولی اکثر قومش رد کرد چرا؟ رسالت و نبوت محمد صلی الله علیه وسلم. لذا اونها کفار یعنی از پیامبر صلی الله علیه وسلم تقاضای معجزه را کردن. لن نؤمن لك حتی، یعنی ما با تو ایمان نمیاریم تا که تنزل از آسمان برای ما چی رو بیاری؟ فرشتگان نازل شوند با کتاب. و دیگر تقاضاها را کردن. و یکی از بزرگترین معجزات پیامبر علیه السلام که بسیار یک معجزه بزرگ بود، در پهلوی که معجزات معنویش که قرآن کریم هست و دیگر چیز هست، در مسائل جهان بزرگترین معجزه پیامبر صلی الله علیه وسلم شق القمر بود. اقتربت الساعة وانشق القمر. اقتربت الساعة وانشق القمر. همین مهتاب میگه وقتی که قوم پیامبر صلی الله علیه و سلم از او تقاضای چی کرد که تو پیغمبر نیستی، برای ما یک معجزه نشان بده. معجزه یک کاری که خلاف عادت یا یک عمل، یک عادت غیر مأنوس است. میگه پیامبر صلی الله علیه و سلم انگشت خود طرف امی مهتاب برد، این مهتاب دو نصف شد. میگه یک طرف مهتاب به طرف یک بخش کوه ابی قبیس رفت، دیگهش به دیگه طرف رفت، یعنی دو نصف شد با مسافه زیاد در بین این مهتاب ایجاد شد که همه مردم ای را دیدن. مشرکین چی گفتن؟ گفتن که این محمد ما را سحر کرد، سحر و جادو کرده. با وصف از که معجزه هم بود، ولی اونها عناداً او را نپذیرفت. او را چی کردن؟ او را نپذیرفتن، او را سحر و جادو گفتن. ولی پیامبر صلی الله علیه و سلم معجزهش حق بود. مؤمنان وقتی که ای را دیدن ایمانشان افزوده شد و کفار عنادشان بیشتر شد. این چیزی هدف معجزات پیغمبر است که دلالت به بعض کارهای نامأنوس میکند که خلاف سنت های الهی است، ولی حقیقت داره و واقعیت داره و راست است، به خاطر از اینکه انسان ها ایمان بیارن و به دین خداوند گرایش پیدا بکنن. این هدف چیست؟ هدف معجزه هاست. با آخر برنامه رسیدیم، به امید است که بهره برده باشین. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.